سلام به همه دوستان خوش ذوق و خوش سلیقه‌ام. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومدید. امروز قراره یه پلوی خوشمزه، خوشگل و لاکچری رو درست کنیم که هم عطرش هوش از سر میبره و هم ظاهرش خیلی جذابه. میگن اسم این پلو آجیل پلو یا پرده پلوه. یه غذای خوشمزه است که میتونه توی مهمونیامون حسابی بدرخشه. پس اگه دوست دارید یه غذای متنوع، شیک و خوشرنگ و لعاب رو یاد بگیرید که مهموناتون رو شگفت زده بکنه، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. راستی دوستان، اگه تازه به کانال من اومدید لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله پایینم بزنید تا ویدیوهای خوشمزه بعدی منو از دست ندید. خب تو مرحله اول با درست کردن گوشت شروع میکنیم. من اینجا نیم کیلو گوشت گوسفندی دارم که ببینید به این شکل به تیکه های خیلی کوچیک برش زدم و آماده است. زیره و چند تیکه چوب دارچین دارم، 2 تا دونه سیر دارم، یه پیاز درشتی که ریز خورد کردم و همینطور یه مقدار زعفرون دم کرده. بریم پای گاز و مرحله بعدی رو با هم انجام بدیم. خب تو مرحله اول من یه مقدار روغن داخل مایتابه میخوام بریزم که پیازایی که خورد کردیم رو سرخ کنیم. خب الان پیاز رو به ظرفمون اضافه میکنیم. خب یه مقدار که رنگ پیازمون طلایی و شفاف شد، گوشت بهش اضافه میکنیم. آن یه مقدار که گوشت و پیاز رو هم تفت دادیم، بهش زردچوبه‌ای که داشتیم اضافه میکنیم، همینطور فلفل و خوب هم میزنیم. خب توی این مرحله 2 تا حب سیر که داشتیم، چوب دارچین و زیره بهش اضافه میکنم. 1 لیوان پر آب جوش اضافه میکنم. خب درشو میذارم و اجازه میدم تا 2 ساعت خوب گوشتمون بپزه. درست کردن این برنج رنگی رنگی و خوشگلمون احتیاج به برگ‌های قیسی داریم، کشمش پلویی، بادوم زمینی، گردو، یه مقدارم خلال بادوم و خلال پسته که برای تزیینش میتونید فقط از خلال بادوم و پسته استفاده کنید. و اینکه شما میتونید به جای گوشت گوسفندی از گوشت گوساله یا حتی از مرغ هم میتونید برای این غذا استفاده کنید. خیلی‌ها توی این غذا اصلا هویجم نمیریزن، ولی من چون طعم هویج رو توی این غذا دوست دارم، هویجم بهش اضافه کردم که دیگه اون به دلخواه خودتون میتونید حذف کنید. با هر دستگاهی که دارید، یعنی با هر چیزی که خودتون دم دستتون هست و میتونید، هویج رو به این شکل به حالت خلال برش بزنید. حالا این خلالا کوتاه هم باشه مشکلی نداره. خب همونطور که دارید میبینید من هویج رو برش زدم و الان آماده است. میذارم کنار و باید الان این برگ‌های زردآلو رو به اندازه‌های خیلی کوچیک برش بزنیم. این آماده شد، میذارم داخل ظرف. کشمش پلویمون هم که حتما یه چند دقیقه قبل از این که بذارم سرخ بشه که تفتش بدم، حتما داخل آب میذارم و میذارم یه ذره خیس بخوره. خب این الان میذارم کنار. الان میخوام گردوها رو خورد کنم. برنجم برای این مقدار که من تقریبا بین 5 تا 6 نفر میخوام درست کنم، 3 تا پیمونه برنج خیس کردم، چون هم موادی که داخلش میریزیم زیاده و هم قراره از این رشته های سوپی داخلش بریزیم. کلا رشته سوپی با پلو خیلی مچه، حتما یک بار این غذا رو امتحان کنید، خیلی خوشمزه میشه. خب یه نکته مهم برای درست کردن این غذا و خوشمزه تر شدنش اینه که حتما باید این برگ‌های زردآلو و این مواد رو کلا با کره تفت بدیم. این کار کمک میکنه که طعم فوق‌العاده‌ای به غذامون بده. خب الان من همه مواد آماده کردم. بریم به مرحله بعدی و ادامه کار رو با هم ببینیم.
من راجع به گوشت میخواستم بهتون یه نکته بگم که زمانی که گوشتمون تقریبا آماده است و پخته، چون الان دقیقاً 2 ساعتی است من گوشت رو گذاشتم و داره میپزه. زمانی که گوشتتون آماده شد یه مقدار از آب گوشت رو برمی‌داریم، چون جای دیگه ما به این آب گوشت نیاز داریم. من تو مرحله آخر نمکم بهش اضافه کردم. تقریبا گوشتمونم آماده است. من الان یه مقدار از آب گوشت برمی‌دارم، میریم سراغ درست کردن برنج که اول باید با برنجمون شروع کنیم. خب الان آب جوشیده و من میخوام برنج رو به این آب اضافه کنم. من با یه مقدار کره میخوام این ورمیشیل، یعنی همون رشته های سوپمون رو تفت بدم. خب همینطور که دارید میبینید قشنگ رنگ رشته ها برگشت و یه حالت قهوه‌ای فرم شد. وقتی رنگش طلایی قهوه‌ای شد دیگه الان آماده است. فقط نکته مهمی که هست، حتما با حرارت پایین اینو سرخ کنید، چون اگه حرارتش بالا باشه امکان داره رشته هاتون بسوزه. و من اینجا 1 لیوان آب گوشتی که برداشته بودم از قبل رو داخل این رشته های سرخ شده میریزم. یه مقدار نمک بهش اضافه میکنیم، یه همه کوچیک میزنیم، درش رو میذاریم و اجازه میدیم تا رشته ها حدوداً یه 5 تا 10 دقیقه خوب بپزه. برنجمون هم تقریبا آماده است. تمام برنج به سطح آب اومده و قشنگ قد کشیده. ببینید برنج این غذا رو هم باید یه مقدار زودتر آب بکشیم. خب من الان برنج آب میکشم و برمیگردم. من هویجا رو میخوام سرخ کنم. یه مقدار روغن داخل مایتابه ریختم و میخوام هویجا رو سرخ کنم. خب الان همونطور که دارید میبینید هویجام تقریبا سرخ شده. توی این مرحله من بهش خیلی کم، ببینید خیلی کمه، یه مقدار بهش شکر اضافه میکنم. این شکر وقتی همراه هویج تفت میخوره هم طعمش رو خوشمزه میکنه، یعنی اون طعم هویج رو خوب میکنه و همین که یه رنگ کاراملی میده که داخل پلومون هم خیلی خوشگل و خوش رنگ میشه. یه کوچولو تفت میدیم با این شکر. البته هر کی به ذائقه خودش میتونه شکرش رو زیادتر بریزه، ولی به نظر من همین مقدار کم کافیه، چون ما نمیخوایم مثلا غذامون شیرین بشه. خب الان من توی یه مقدار کره میخوام این بادومایی که تو آب خیس کردم از قبل یه 5 دقیقه گذاشتم تو آب خیس خورد و الان میخوام تفتش بدم. خب بادوم که یه کوچولو تفت خورد احتیاج نیست خیلی سرخ بشه، یکم که تفت خورد و رنگش عوض شد دیگه کافیه. خب الان بادوم آماده است. من برمیدارم و توی همون مایتابه من این برگای زردالو رو هم تفت میدم. خب یه مقدار که تفت دادیم الان کشمشامون رو اضافه میکنیم. کشمشای پلویی هم من داخل آب گذاشتم، یکم خیس خورد و الان همراه این برگه های زردالو انقدر که رنگ کشمش شفاف و روشن بشه تفت میدم. مرحله آخر قبل از اینکه کشمش آماده بشه گردونم بهش اضافه میکنم. به به چه رنگی هم شد. خب الان که اینا رو همه رو تفت دادیم توی این مرحله بادومایی که سرخ کرده بودیم من بهش اضافه میکنیم. به مرحله بعدی که باید برنجمون رو دم بزنیم. خب دوستان رسیدیم به مرحله درست کردن برنجمون. اون برنج
پرده پلو یا آجیل پلومون که قراره طبقاتش رو خیلی خوشگل روی هم بچینیم تا یه پلوی خوشگل از آب در بیاد. خب برای اینکه این کار رو انجام بدیم اول قالبمون یا اون قابلمه‌ای که قراره توش برنج بذاریم، چون خیلی‌ها این برنج رو داخل فر میذارن تو قالب درست میکنن، اما امروز قراره ما داخل قابلمه درست کنیم. این کار باید حتما قابلمه مورد نظرمون رو با کره قشنگ چرب کنیم، چون قراره ما رو دیواره های این قابلمه از برگه های یوفکا، یعنی از این ورقای یوفکا میخوام استفاده کنم. شما میتونید از نون لواش هم استفاده کنید. خیلی ها حتی خمیرش رو خودشون درست میکنن، یعنی اگه دوست داشتید میتونید خودتون خمیرش رو بگیرید، ولی برای راحتی کار میتونید از این ورقه های یوفکا و یا از نون لواش هم استفاده کنید. حالا داستان این پرده پلو جریانش همینه که تمام پلو داخل این برگه های یوفکا یا اون نون لواش یا اون خمیری که هست میپیچن و برنج رو داخلش دم میذارن. من تمام سطح داخلی قابلمه رو با کره آغشته کردم. خب من الان اینجا دارم داخل قابلمه بعد از اینکه کره مالیدم چند تا از این بادام زمینی ها برای دیزاین همینجوری دورش میچینم که زمانی که برنج رو داریم برمیگردونیم تدیکمون هم یکم خوشگل باشه. اگه دوست داشتید شما میتونید این کارو بکنید. الان برگه های یوفکامون رو به این شکل داخل قابلمه میذاریم. اولین طبقه‌ای که میذاریم برنجه. رشته رو میریزیم. و الان از این مواد آجیلی که درست کردیم روش میریزیم. سعی کنید تمام سطحش یک دست باشه. و الان از این هویجی که سرخ کرده بودم هم روی آجیلا میذارم. خب الان هویجم که گذاشتیم نوبت میرسه به گوشتی که درست کرده بودیم. همونطور که گفتم آبشو که گرفتیم دیگه نباید آب داشته باشه، یه مقدار غلیظ میشه، یه کم سس داره. من نشون میدم بهتون. خب گوشتم میریزیم روی این مواد. راستی میخواستم بهتون بگم که حتما اون 2 تا دونه سیر و اون چوب دارچینی هم که گذاشته بودیم زمان پخت گوشت حتما از داخلش بردارید. همون مراحل رو از دوباره تکرار میکنیم. برنج میریزیم و بعد از برنج به ترتیب رشته، مواد آجیلی و دیگه تمام. راستی دوستان میخواستم ازتون یه سوال کنم. دوست دارم تو کامنت ها حتما برام بنویسید. شما که دارید این ویدیو رو نگاه میکنید اهل غذاهای سنتی و اصیل هستید یا غذاهای مدرن و فست فودی رو بیشتر دوست دارید؟ خیلی دوست دارم که حتما تو کامنت ها برام بنویسید. من خودم که عاشق غذاهای اصیل و قدیمی هستم، مخصوصا وقتی با عشق درست میشه. خب الان بقیه هم قشنگ روی سطح برنج میذاریم. یکم همونطور که گفتم یه فشار کوچیک میدیم و در نهایت از این زعفران دمکده که باید غلیظم باشه یه مقدار روی برنجمون میریزیم تا برنجمون رو خوش عطر و خوش رنگ تر بکنه.
خب در انتها همونطور که دارید میبینید من روی این قابلمه رو به این شکل از این خمیر یوفقا گذاشتم و الان درش رو میذارم و اجازه میدم حدوداً 45 دقیقه بمونه تا برنجمون دم بیاد. ببینیم چی میشه. عزیزم اینم از پلوی خوشگل و شیک و مجلسی ما، نگم از عطر و بوش که تمام فضای اینجا رو برداشته. اگه این ویدیو براتون مفید بود این ویدیو رو لایک بزنید و برای دوستانتون که عاشق غذاهای شیک و متنوع هستن بفرستید. حتما تو کامنت ها برای من بنویسید که دوست دارید تو ویدیوهای بعدی چه غذایی رو براتون درست بکنم. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.